تعداد قربانیان زمین لرزه در ترکیه و سوریه از 4300 نفر گذشت. ازبکستان و قرقیزستان نجات دهندگان خود را به ترکیه می‌فرستند. سفارت ترکیه در تاجیکستان از جمع آوری کمک برای آسیب دیدگان زمین لرزه در ترکیه خبر داد. بازداشت یک منصبدار محلی با گمان قلابی در شهر اصفهان. شمار کشته شدگان در زمین لرزه صبح دیروز در ترکیه و سوریه از 4300 نفر عبور کرد. مقامات ترکیه از نزدیکی 3000 کشته و مقامات سوریه از نزدیکی 1400 جان باخته خبر می‌دهند. یونس سزر رئیس سازمان مدیریت حالتهای فوق‌العاده ترکیه در گفتگو با رسانه‌ها در مرکز این سازمان در انقره درباره آخرین آمار مربوط به تلفات انسانی زلزله‌های روز دوشنبه در استان قهرمانمرش گفت شمار جان باختگان زلزله به 2921 نفر رسیده است. بنا به معلومات خدمات گیولوژی ایالات متحده آمریکا، زمین لرزه اول در ساعت 4:17 به وقت محلی رخ داده. منبع در عمق 17.9 کیلومتر در نزدیکی شهر غازیانتپ در جنوب شرقی ترکیه بوده است. طبق اطلاع اداره اضطراری ترکیه پس از زمین لرزه اول بیش از 40 پس لرزه رخ داده است. دومین زمین لرزه 7.6 درجه‌ای در منطقه جنوب شرقی ترکیه در قهرمانمرش رخ داده است. مقامات ترکیه خبر دادند که زمین لرزه دوم در عمق 7 کیلومتر رخ داده است. مرکزی زمین لرزه در منطقه البستان ولایت قهرمانمرش بوده است. سازمان جهانی بهداشت گفته است که انتظار افزایش قابل ملاحظه شمار قربانیان است. ازبکستان برای رفع عاقبت‌های زمین لرزه 60 نجات بخش وزارت حالتهای اضطراری و 3 ماشین مخصوص نجات دهی به ترکیه می‌فرستد. طور خبرگزاری پادرابن.uz خبر می‌دهد نجات دهندگان ازبکستان به رفع عاقبت‌های زمین جنبی و رساندن یاری به اهالی محل مشغول می‌شوند. علاوه بر این با سپارش شوکت میرزیویف در آینده نزدیک به ترکیه کمک بشردوستانه فرستاده می‌شود. خبرگزاری 24 نقطه‌ای با استناد به وزارت حالتهای اضطراری قرقیزستان خبر داد که با سپارش رئیس جمهور قرقیزستان صادر جپاروف نجات دهندگان از این کشور نیز به ترکیه فرستاده شدند. بر اساس توافقات بین المللی برای رفع پیامدهای زمین لرزه 63 نفر نجات دهندگان وزارت امور اضطراری برای جستجو و نجات افراد زیر آوار مانده به ترکیه رفتند. آنها در دوام 20 روز آنجا خواهند بود و خوراکواری و اسباب‌های جستجو و نجات دهی را با خود برده اند. به این دسته نجات دهندگان کارمندان تیپ، روانشناسان و کینولوژها شاملند. به کارهای جستجویی 2 سگی آموزانده مرکزی دولتی آماده سازی نجات دهندگان قرقیزستان را نیز با خود برده اند. وزارت حالتهای اضطراری قرقیزستان گفته است که در آینده نزدیک به ترکیه کمک بشردوستانه نیز فرستاده می شود. سفارت ترکیه در تاجیکستان از جمع آوری کمک برای آسیب دیدگان زمین لرزه در ترکیه خبر داد. در پیام سفارت ترکیه تاکید شده است از اشخاص خواهش رسانیدن کمک به آسیب دیدگان زمین لرزه در ترکیه درخواست کرده می شود که اگر امکان باشد در خلطه های شفاف با نشان دادن فهرستی موادی در آنها بوده به سفارت ترکیه در دوشنبه فرستند. کمک جمع شده توسط شرکت هواپیمایی ترکیش ایرلینز به طور فوری رایگان به ترکیه فرستاده می شود. موادهای لازمی از جمله کورپه و خیمه ها، گرم کنک ها، لوازمات خوابروی، لباس زمستانه، کورته، دستپوشک، کلاه و غیره و همچنین داروهایی که بدون دستور دکتر دسترسند می توان همچون کمک فرستاد. در شهر اصفهان ولایت سوغد یک منصبدار محلی با گمان قلابی بازداشت و پرونده اش به دادگاه ارسال شده است. بنا به اطلاع مرکزی مطبوعاتی آژانس نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با کروپسی تاجیکستان، شهروند پرویز فیض‌الله زاده در قلابی گمانبر دانسته می شود. فیض‌الله زاده هنگام ادای وظیفه مدیر شعبه اقتصاد و سودای مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر اصفهان بودنش به فساد دست زده است. فیض‌الله زاده از یک شهروند برای قانونی گردانی قطعه زمین $20,000 طلب کرده از مبلغ ذکر شده 57,000 سامانی را گرفته برای احتیاجات خود صرف کرده است.
نسبت پرویز فیض‌الله زاده بر اساس ماده 247 قلابی کادکس جنایی تاجیکستان پرونده جنایی باز شده است. پس از انجام تفتیشات پیشکی و اعلان عیبنامه این پرونده جنایی به دادگاه ارسال شد.